سلام خوشگلا، چطورین؟ بچه‌ها من میخوام امروز یه ذره راجع به سفری که به ایران داشتم باهاتون حرف بزنم. نمیدونم اون ویدیو رو دیدین که من دارم برمیگردم کانادا و تو فرودگاه دبی دارم میگم که یه چیزایی تو ایران خیلی رو مخم بود ولی بعدم باهاتون صحبت میکنم. یادتونه چه چیزایی برام جالب بود، چه چیزایی رو مخم بود؟ بذار اول راجع به این صحبت کنیم که اگه من یه موقع چیز منفی گفتم لطفاً ناراحت نشین. تجربه‌ام بوده و من چون بیرون بودم اومدم تو، این موضوع به چشم اومده. هر جایی رو ازش دور باشی تغییرش رو بیشتر متوجه میشی. ببین کانادایی‌ها عادت دارن در مکان عمومی رو برای هم نگه میدارن. مثلا اگه تو مترو، کافه، رستوران خودت وارد میشی پشت سرت هم نگاه میکنی، اگه کسی هست یه دقیقه در نگه میداری که اونم بیاد دستشو بذار رو در، بعد تو میری. میدونی چی میگم؟ یعنی فقط در این حد که در بر نگرده تو صورت یارو. ولی متاسفانه ما تو ایران این عادت رو نداریم دیگه و من خودم دوبار در نزدیک بود بخوره تو صورتم. یکی جلوتر از من داشت میرفت، یعنی ما انقدر با هم فاصله داشتیم کاملا. بعد که اینو رفت تو در رو کوبید رو صورت من، در شیشه‌ای و قشنگ تا اینجای من اومد در. ببین اولا که اومده بودم کانادا دقیقا همین چیزا به چشم میومد. یهو میبینی 6 متر فاصله داری بعد یارو همجوری منتظر مونده که تو بیای از در بری تو. خودت هم کم کم یاد میگیری که وقتی مثلا وارد یه جایی میشی پشت سرتو نگاه کنی که مثلا در رو نزنی تو صورت یکی. یه چیزی که خیلی به نظرم میومد این بود که اینجا همیشه تو وقتی با یکی چشم تو چشم میشی همه به هم لبخند میزنن، یه انرژی خوبی میگیری از همه دیگه. تو ایران با هر کی چشم تو چشم میشدی همه با حالت دعوا به هم نگاه میکردن. من اینو نمیفهمم واقعا. یه چیز دیگه که به نظرم میومد این بود که پسرا تیکه میندازن تو ایران. بابا این چه رفتار گوهیه، خدا وکیلی. او خوشگله، او جون، مثل یه جنتلمن برو جلو، به خدا نتیجهش بهتره. ببین جدی بهت میگم. سلام اسمت چیه؟ اسم من اینه، دست بده بگو که من ازت خوشم اومده. یا میخوای خیلی جذابانه تر و میستریس تر باشی مثلا یه درینک برای یارو اوردر بده. آها نوبت. یه چیز دیگه ای که خیلی رو مخ بود نوبت بود. هیچکی نوبت رو رعایت نمی‌کرد. مثلا داشتی با منشی دکتر حرف می‌زدی یا یکی از این برمیاد یکی از این برمیاد، بعد تو همینجوری وایسادی وسط صحبتت یکی میپری. یا مثلا میری رستوران یه چیز سفارش میدی تا بیای کارت تو سفارشو گرفته تا تو بیای کارتو بکشی 2 نفر میپرن سوال میکنن. حالا اینا که میدونیم که خدمات مشتری کلن یعنی خیلی تو ایران ضعیفه، ولی این دیگه خدمات مشتری نیست به نظر من، کاستومر سرویس نیست. این دیگه احترامای ساده‌ایه که بین انسانای جامعه باید باشه. بعد اون مغازه دارم نمیاد بگه که بذار من کار دارم، بذار این مشتری رو تموم کنم بعد میام با تو. ولی اگه بخوایم یه جمع‌بندی بکنیم تمام چیزایی که من الان دارم میگم اگه فکر کنی بیسش همه احترامه، یعنی همش میرسه به احترام. یه احترام ساده ای توی جامعه ما به هم دیگه بدهکاریم. الان شاید بعضیا بگن که بابا تو نمیدونی ما خیلی اعصابمون اینجا خورده. اتفاقا تو همین شرایطه که با هم دیگه مهربون تر باشیم، چون که الان همه به هم نیاز داریم، همه باید کنار هم وایسیم دیگه. بیشتر از این چیزای منفی نمیخوام بگم، ولی خب میتونین یه تصوراتی داشته باشین که چه چیزایی داشت میرفت رو مخم و اینا. یه سری چیزای رفتاری بود واقعا. حالا بریم سر یه سری چیزای مثبتی که اینقدر ما چیزای باحال داریم که من اصلا یادم نبود، باورتون نمیشه. یکی این که هیچکی نمیذاش بابا من دست تو جیبم بکنم. یعنی اصلا مگه داریم؟ الان میدونم که شرایط اقتصادی خیلی خرابه دیگه. با خودم گفتم که آخ جون برم مثلا دوستامو مهمون کنم، خانواده‌ام مهمون کنم، بهشون حال بدم. مثلا الان حتما شاید همه چی به نظرم ارزون بیاد که حالا اونقدرم ارزون نمیومد. شاید براتون جالب باشه. تقریبا
همه چی هم قیمت کانادا بود تو ایران. یعنی همون پولی که من بردم ایران همون پولو برگردوندم با خودم. شاید باورتون نشه. هیچکی نمیذاش من هیچی حساب کنم. اصلا دیگه عصبی شده بودم روزای آخر. مثلا سر پول دادن جنگ جهانی دوم میشد. بچه من اصلا یادم رفته بود که انقدر تو ایران سر حساب کردن دعوا میشه. شاید من چون مهمون بودم یا مثلا چند وقت بود من ندیده بودن در این حد بود. تو کیش تو شیرینی فروشی اومدیم یه چیزی رو حساب کنی. من کارت داشتم، دوستم که میخواست حساب کنه کارت نداشت، میخواست کارت به کارت کنه برای یارو. و من گفتم بابا من کارت دارم دیگه، بذار برات بکشم، 2 ثانیه طول میکشه، میخوام وایسیم برات کارت به کارت کنه. بعد تو کیشم همه میشناسن دیگه، کوچیکه. بعد دوستم اینجوری به فروشنده نگاه کرد، گفت ببین من فامیلیم فلانه، کیش بندم، مهمونه، ازش بگیری خودت میدونی دیگه. یارو اصلا رفت، اصلا انگار من نامرئی بودم. هرچی التماسش میگم اصلا یارو منو حسابم نمیکرد، به خاطر اینکه دوستم بهش گفته بود این مهمونه. هرچی از دست و دل بازی در عکس ایران بگم کم گفتم. بعد با این وضع اقتصادی آخه، یعنی مثلا هیچکی کاروبارش خوب نیست، همه چی رو هواه. شاید هم رفیقا و فامیلای من خیلی خفنن، ولی خلاصه اون حسه که به آدم میده وقتی از غربت میای انقدر برات چیز گرمیه دیگه. بخوام از چیزای خوبه دیگه بگم، دوباره اینم برمیگرده به دست و دل بازی. داشتم از ایران میومدم، هر کی بهم میرسید یه پک چیز میداد. یکی میگفت این گردو بیا ببر، این زرشک بیا ببر، این نمیدونم ما برات یکم آجیل خریدیم، نمیدونم آقا برای من بنویسین که آیا خانواده و دوستای من خیلی آدمای بامرامی ان یا اینکه کلا شما هم همینجوری برخورد میکنید. بعد دیگه از نکته‌های مثبت خیلی مهم بخوام بگم که تو ویدیوهای ایرانم هم دیدین چقدر من هیجان زده شده بودم راجع به حجاب. اصلا دیگه حجابی وجود نداره واقعا. کیش خیلی بهتر از تهران بود، ولی تهران هم کمتر کسی رو من میدیدم که روسری داشته باشه. من خواستم از اینجا بهتون بگم که دمتون گرم. یعنی تک تک دخترها من میدونم جنگیدن تا به اینجا ما برسیم. ماها که اینجا بودیم، خارج از کشور بودیم، نبودیم که پا به پاتون گرم میگیرم. ما که این ور بودیم نبودیم پا به پاتون بجنگیم، ولی من میدونم که همه دخترای ایران جنگیدن تا ما به اینجا برسیم. اینو میدونم. یعنی هر کدومتون که بدون روسری میرفتین بیرون تو اون تایم که همه جا رو دوربین گذاشته بودن، SMS حجاب میومد برای ماشیناتون. هر کدومتون که بدون روسری از خونه خارج میشدید، اون ته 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 دلت یه شکی بود، میگفت گیر ندم بهم امروز، مثلا یه اتفاقی نیفته. این اسمش جنگیدنه دیگه. تو داشتی تو یه تاثیر خیلی بزرگ گذاشتی روی جامعه و نسل خودت و من از همینجا ازتون تشکر میکنم به خاطر شجاعتتون و خفن بودنتون. میدونی چون من به شخص خیلی با حجاب دست و پنجه نرم کردم. مثلا اصلی ترین دلیلی که خارج شدم از ایران حجاب بود، چون منو زیاد میگرفتن. بی حجابم نبودم اونقدر که بگی از این تیپای عجق وجق فلان بودم. موهام فر بود، اینقدر میشد موهام، یعنی شالم اینجا وای میستاد مثل افرو. بعد چون موهام خیلی جلب توجه میکرد منو خیلی زیاد میگرفتن. آره من خاطره بعد از گرفته شدن زیاد دارم، ولی کسایی مثل مهسا، نیکا، سارینا، اسماعیل زاده که کشته شدن اسطوره‌ان دیگه، تا ابد اسمشون میمونه مثل یه اسطوره. ولی میدونم که دخترای زیادی تو ایران جنگیدن، اسمشون هم هیچکی نمیدونه.
و جنگیدن این نیستش که فقط کوله پشتی برداری و گاز اشکاور رو برید جلوی تظاهرات وایسی. همین که واقعا انقدر جرأت داریم که بدون حجاب از خونه میای بیرون تو مملکتی که یه دختر رو میتونن بدزدن ببرن بکشنش، واقعا این اسمش جنگیدنه. تینیجر بودم خیلی جنگیدم، ولی خب اون موقع انقدر اوضاع حساس نبود و قاعدتا دوران زن زندگی آزادی که شاید خیلی ها تو ایران نبودن مثل من، اون موقع شرایط خیلی ترسناکتر و جدیتر بود و شماها کار بزرگی کردین، خودتون رو دست کم نگیرید. میگم من این دفعه که اومدم ایران مثل خواب بود برام، مثل یه رویایی که باورم نمیشد. خوشم میاد ازتون، دمتون گرم. بعد اون ویدیویی که گذاشتم تو کیش بودم و خیلی فیلم گرفتم از محیط و خودم که بی حجاب دارم میرم بیرون و اینا، زیر اون ویدیو یکی اومده بود کامنت گذاشته بود که اصلا مهمه مگه بی حجابن یا با حجابن؟ مملکت کلن داره به فنا میره و تو این بی آبی و بی برقی این خانم اومده برای بی حجابی ویدیو ساخته. بعد منم جوابشو دادم، گفتم که برای تو مهم نیست چون تا حالا روسری سرت نکردی. بابا از خواب پا میشی میخوای بری تو کوچه خیابون، لباس خودتو نمیتونی انتخاب کنی. اولین گزینه قبل اینکه از خواب پاشی پاتو بذاری بری هر قبرستونی که میخوای بری، نمیتونی. وقتی اولین تصمیم صبحتو نتونی بگیری، تو دیگه میخوای چه تصمیمایی بعد اونو بتونی بگیری؟ میدونی چی میگم؟ برای من که خیلی چیز بزرگی بود، مخصوصا این که منو هی میگرفتن تناب دار که گیر میکنه از اون میپیچه دور گردنه. ببین یه چیز دیگه که الان یادم اومد اصلا تعریف نکردم، یه روز تو تهران داشتم با آستین کوتاه تو خیابون راه میرفتم سمت قیطریه اینا بودم فکر کنم. بعد 2 پسر پریدن تو پیاده رو جلوم، گفتن که خانم یه ذره وایسا، یه 10 دقیقه اینجا وایسا، گشت وایساده جلوتر، حواست باشه. بعد من اینجوری از پشت ساختمون رفتم نگاه کردم، دیدم آره ماشین گشت اومده وایساده، کسی هم نمیتونست بگیره ولی داشت به چند نفر گیر میداد. بعد اینکه این پسرا اومدن به من این آمارو دادن، موهای بدنم سیخ میشه هنوز میگم اینو. من یادم نمیاد قدیما همچین چیزی باشه، یا همه فقط نگاه میکردن یا به پروسه گرفته شدن من کمک میکردن. متاسفانه از راه خودشون خارج شدن، اومدن به من بگن که اتفاقی برای من نیفته. و من هم اول اینجوری یه ذره دور و برم نگاه کردم، گفتم شت کجا برم فلان. مثلا که خیالت راحت بابا اینجا وایسا با ما نمیذاریم کسی رو ببر. یه ذره وایسادم اونجا تا اینا برن، بعد من رفتم خونم. خلاصه که یه سری تغییرات اینجوری تو جامعه میدیدی که قبلا واقعا نبود. یه همبستگی از این جنبش زن زندگی آزادی اومده بود که خیلی برام خوشگل بود. ندیده بودم، متاسفانه نبودم اون موقعی که شما اینجوری مش میزدین برام شکلات میدادین. اون ویدیوها رو یادتونه؟ اون موقعی که شما داشتین اینجوری به هم دیگه مهربونی میکردین، ما فیلماشو میدیدیم ولی خودمون با چش خودمون ندیده بودیم. اینو بدونید که خیلی خفنین، واقعا قدر خودتون رو بدونید و شاید براتون جالب باشه یکی مثل من که بعد چند سال اومده بهتون بگه که این ایرانی که من این دفعه دیدم دیگه اون ایرانی نبود که میشناختم. کار خودتون کردین. یه فیسبام بده. مرسی که به شعرهای طولانی من گوش دادید. ببینمتون.